باید تو زندگیش این فرصت رو نگه داره که بتونه بعد منم آواز بخونه. نباید زندگیشو به خاطر من تباه کنه. این حرفای سنتی تو هیچ اثری رو جنید نداره. تو فقط به فکر مردم باش. مراقب شخصیت و جایگاه اجتماعیت باش. اگه قرار بود استخاره کنی باید قبلا انجامش میدادی، نه الان، قبل از اینکه با جنید حرف بزنی یا باهاش آشنا شی. استخاره برای جنید خیلی خوب اومده و برای عدنان بد. مامان استخاره رو ول کنین. مگه استخاره شوخیه پسرم؟ میدونم شما حرف دین براتون مهمه، ولی مردم بهمون میخندن. اون وقت میگن دخترشونو به یه خواننده دادن. مامان مردم میان از شما دعا میگیرن. شما همیشه به مؤمن بودنتون مشهورین. اعتماد مردم رو از دست میدین ها؟ میخواین چه جوابی بهشون بدین؟ بگین دامادتون یه خواننده است؟ خودم میدونم، ولی بابات و زویا رو چطور راضی کنم ها؟ یعنی بهشون دروغ بگم؟ مامان جان، بهترین راه حل این مسئله اینه که دروغ بگین. تو این خونه همه قبولتون دارن. حرف شماست. بابا باهاتون بحثم نمیکنه. من خودم فکر میکنم عدنان از جنید خواستگار بهتریه، ولی خب ولی چی؟ ولی اگه دروغ من تو زندگی آینده زویا اثر بدی بذاره اون وقت چی؟ هیچ اثر بدی نمیذاره. شما همه این کارا رو به خاطر زویا میکنین. خودتون وضعیت خونه رو میبینید. قبل از اینکه زویا کار بدی بکنه شما به عدنان جواب مثبت بدین. خواهش میکنم با زویا حرف بزنین، راضیش کنین. بهش بگید استخاره برای جنید خوب نیامده، ولی برای عدنان چرا؟ اینطوری بابا هم دیگه چیزی نمیگه. معین، چطوری همچین دروغ بزرگی رو بگم؟ خدای بزرگ منو نمیبخشه. استغفرالله. این فقط یه دروغ مصلحتیه. ما خیر و صلاح زویا رو میخوایم. من برادرشم، نگران خوشبختیشم. اگه کار اشتباهی کنه این وظیفه ماست که جلوشو بگیریم. این زویام که هیچی نمیفهمه، بچم که نیست. من زویا رو میشناسم. اصلا تقصیر اون نیست. اون معصومه. همش به خاطر دوستی با اون آرشینه. هیچ وقت از اون دختره خوشم نیومده. نمیتونم تحملش کنم. شما فقط همون کاریو کنید که من دارم میگم. خواهش میکنم. ولی بابا تو زویا رو چطوری راضی کنم؟ مامان، بهترین راه حل این مسئله اینه که دروغ بگین. شما که حال دلمو میدونید. من دوستش دارم. اون به خاطر من همه چی رو ول کرده. شما همه این کارا رو به خاطر زویا میکنین. قبل از اینکه زویا کار بدی کنه شما به عدنان جواب مثبت بدین. ولی اگه دروغ من تو زندگی آینده زویا اثر بدی بذاره چی؟ مسئول این ضرر فقط من میشم. به زویا و باباش چه جوابی بدم؟ نه، نمیتونم خوشبختی زویا رو به هم بزنم. ولی یه خواننده رو دامادم کنم، عذاب دنیا و آخرت رو میندازم گردنم. نه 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 نه، نمیتونم این کارو بکنم.
میخواستم یه مسئله مهمی رو به همتون بگم. برای هر دو تا پسر استخاره کردم، ولی استخاره جنید خوب در نیومد. قسمتت به همون عدنانه. اصلا کی بهت گفت استخاره بکنی؟ من استخاره میکنم. هر خواستگاری که برای زویا اومدم استخاره کردم. ولی به نظرم خواستگاری جنید فرق داره. چرا؟ جنید از آسمون افتاده؟ جنیدم یکی مثل بقیه پسراست دیگه. ولی من دیدم که هرچی خواستگار اومده تو مشکلی نداشتی، فقط با جنید مسئله داری. تو به من شک داری؟ من که با جنید خصومت شخصی ندارم. من دارم به تو میگم چرا استخاره کردی؟ کی بهت پول داده استخاره بکنی آخه؟ مگه من این کارا رو برای پول میکنم؟ به خاطر رضای خدای خودم انجامش دادم. برای چی استخاره کردی؟ بابا من گفتم به مامان، الانم جواب استخاره رو قبول دارم. ولی دخترم آخه تو برای من رضایت شما از همه چی مهمتره. مامان حرفمو گوش داد، همین برام کافیه. این تصمیم خداست. مامان که هیچ دخالتی تو تصمیم خدا نداشته. من مادرشم، هرچی به صلاحش باشه همون کارو میکنم. به نظرم هم عدنان خیلی خواستگار خوبیه. آفرین دخترم، تو دختر خیلی خوبی هستی. خیلی هم خوب شد که به حرفت عمل کردی. بله مامان، هرچی شما بگی درسته. معین، به سنم زنگ بزن بگو بیان اینجا خواستگاری. بگو همین فردا شب بیان. چشم مامان، امروز به سنم میگم. زویا به خاطر ما بود که جواب مثبت داد، ولی من فکر میکنم که اون از این ازدواج خوشحال نیست. اصلا نیست. ای بابا، این چه حرفاییه میزنی آخه؟ الان جلوی خودت گفت که هیچ مشکلی نداره. زویا هنوز بچه است، ساده است، نمیتونه برای زندگی خودش تصمیم بگیره. به نظر من که ما داریم بهش ظلم میکنیم. تصمیم خودمونه بهش تحمیل میکنیم. خب این بالغه، با شعوره، میتونه برای خودش تصمیم بگیره. ما هیچ چیزی رو بهش تحمیل نکردیم. منم فکر میکنم که عدنان خواستگار خیلی خوبیه. زویا باش خیلی خوشبخت میشه. تو که همیشه ساز خودتو میزنی، ولی مطمئن باشید من تا وقتی که نفهمم دخترم راضیه یا نه نمیتونم جواب مثبت بدم. الو سنم، مامانم قبول کرد. خواستگاری عدنانو میگم. جدی؟ میدونستم حتما قبول میکنه. بابا من که باورم نمیشه. همه چی همونطوری پیش میره که میخواستیم. بایدم پیش بره. آخه چطور میتونست این حرفو قبول نکنه؟ داداش من انقدر خوبه که دلیلی واسه قبول کردنش نمیموند. تو کاملا درست میگی. من مطمئنم عدنان یه همسر بی‌نظیر و عالی میشه. همینطوره، اونا واسه هم ساخته شدن. عدنان زویا رو خوشبخت میکنه. بله، حالا شما میتونین رسما بیاین خواستگاری. وای آره، چه خبر خوبی. همین الان به مامانم میگم باشه. آره، الان دیگه میتونین برای خواستگاری بیاین خونمون. آره، تا یکی دو روز دیگه برنامه‌ش رو میریزیم، نهار یا شام میایم، همه صحبت‌ها رو میکنیم. آره، اینطوری خیلی خوب میشه.
معین میگم مامانم میخواد عدنان و زویا هرچه زودتر ازدواج کنن. مامان منم میخواد زویا هرچه زودتر عروسی کنه. ولی ما اول نامزد شدیم، پس اولا ما باید ازدواج کنیم. داری حرف دلتو میزنی سنم؟ میگم اون آدمایی که به خواستشون میرسن خیلی خوشبختن. تو این لیست هم ما دوتا از همه بالاتریم مگه نه؟ باشه، حرف زیاده. فعلا باید با مامانم صحبت کنم، باید خبر خوب بهش بدم. خداحافظ. خداحافظ. به نظر من کار درست نیست خاطره. من که هر کاری کنم تو میگی اشتباهه. وقتی که معین لج کرده بود تو بدون هیچ فکر و مشورتی دختره رو قبول کردی. ببین من همون کاریو میکنم که فکر میکنم درسته. به نظرم این خواستگار برای آینده زویا خیلی بهتره. تو چی فکر کردی ها؟ من زویا رو دوست ندارم، اون دخترمه. آره بابا خوب میدونم. تو به جز معین هیچ کس دیگه رو نمیبینی عزیزم. باشه تو هر فکری میخوای بکن. آخه خانواده عدنان چه مشکلی دارن؟ پسر خیلی خوبیه، تحصیل کرده است، با شعوره. بعدم ما باید باهاشون رفت و آمد بکنیم. آره چون معین تعریفشو کرده تو ازش خوشت اومده. تا همین چند روز پیش ازشون خوشت نمی اومد. بابا برای شناخت هر کس یه تایمی لازمه. خوبه، بده، چطوره. ولی بابا ما اون پسره رو حتی ندیدیمش. خب پس فردا دعوتشون کردم دیگه. درست ببینش. دیگه چی میخوای؟ عشق پسر تو رو کورت کرده. یادت نره که معین پسر تو هم هستا. کجا داری میری؟ میرم تو اتاق زویا. که چی بشه؟ همش دلم شور میزنه. حس میکنم قراره که یه اتفاق بدی بیفته. ببین اون از ته دلش این ازدواج رو قبول کرده. دیگه یه سنگ جدید ننداز. آره بابا. ببینم دخترم، تو از ته دلت راضی هستی که با عدنان ازدواج کنی؟ راضی بودن از ته دل یعنی چی بابا؟ مامان برام استخاره کرده. میتونم حرف مامان رو رد کنم ولی استخاره رو نه. آره تو حرف مامانتو ول کن دخترم. اون عادت داره با استخاره ازدواج رو به هم بزنه. باشه، شما حرف مامانو قبول ندارید ولی اهمیت استخاره رو که میدونید، درسته؟ میدونم. خودم برات استخاره میکنم. تو جنید رو دوست داری نه؟ بابا اگه جواب استخاره شما هم منفی بود اون وقت چی؟ بابا برای من همین مهمه که مامان خواستگاری جنید رو قبول کرده، به خاطرش استخاره کرد. دیگه هر تصمیمی بگیرید قبول میکنم. دخترم بدون که این بزرگترین تصمیم زندگیته. این حق شرعیته که به میل خودت ازدواج کنی. بابا من به میل خودم اینو قبول کردم. جنیدو دوست داشتم ولی لج نکردم. نمیخوام شما به خاطر من با مامان دعوا کنین. نمیخوام به خاطرم بینتون بحثی باشه. نمیخوام خودمو مسخره کسی کنم. دختر عزیزم، تو مزد بزرگی برای حرف گوش کنیت میگیری. تو روی خواستت پا گذاشتی. ولی من دعا میکنم که به همه آرزوهات برسی عزیزم. من خوشحالم بابا. عدنان، سنم برات یه دختر خیلی خوب پیدا کردی که باهاش ازدواج کنی. فردا میریم خونه‌شون. عالیه. برای همین اینقدر خوشحالید؟ خوبه که بالاخره تلاشتون به نتیجه رسید. نمیپرسی طرف کیه؟ پرسیدنم چه فایده ای داره؟ وقتی شماها دختره رو پسندیدید دیگه من چه کارم؟ عدنان چند بار بهت بگم این رفتار و اخلاق تو عوض کن. داری با اون دختره ازدواج میکنی، هیچ علاقه‌ای نداری بدونی کیه؟ که چی مامان؟ من همینقدر برام مهمه که شماها دختره رو پسندیدین. وگرنه میدونید که علاقه به ازدواج ندارم. باید علاقه پیدا کنی. مثلا داری میری خواستگاریش. فردا باید با همون بیای بریم خونه‌شون. باشه.
ببین عدنان، معین به سختی خانوادش رو راضی کرده. آها فهمیدم. برای همین اینقدر نگرانین، چون اون خواهر معینه. همین یه خواهر رو داره، واسه همین خیلی دوستش داره. خیلی باحاله. واقعا ببخشید من ندیدمتون. یادت هم باشه باید حواست سر جاش باشه میریم. خب آره حتما. آدمای خوبیان، نباید دیدشون بهت بد بشه. نگران نباش. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بالاخره مدیر عامل انجیو شدم. این پولم میاد تو خونه. به بهتر از این نمیشه. 25 لاک روپیه حقوق. انسان چاره این نداره. بیبی این دخترمه. 3 روزی که داره بیوقفه گریه میکنه. بیبی اون هیچ حرفی نمیزنه. نمیدونم چه شده. میترسم نکنه جن زده شده باشه. حتی میترسه حرف بزنه. خودتون ببینیدش. فقط داره گریه میکنه. فکر میکنم یکی جادوش کرده یا براش طلسم گرفته. اسمت چیه؟ بیبی اسمش آیش است. ما تو خونه خودمونی بهش میگیم آشی. یه دعا براش بخونید. دعاهای شما خیلی اثر داره. حال دلشو فهمیدم. یه اشتباه کرده. عاشق یه نفر شده. شما تا حالا عاشق کسی شدین؟ جز خدا هیچ کس لیاقت عشقو نداره. بقیه عشقای دنیا همش موقتیه. زمان که بگذره اهمیتشو از دست میده. کدوم آدمی قدر عشق و عاشقی رو میدونه؟ انسان بی‌وفاست. محتاج نفسشه. عشق انسان فقط باعث بی‌آبرویی میشه. فقط اونه که لیاقت عشقو داره. به خدا توکل کن. اگه بخواد حتما به چیزی که بخوای میرسی. آیشه برو خانم دعات کنه دخترم. اعوذ بالله من الشیطان. بسم الله الرحمن یعنی بهش میرسم؟ ما زمینی ها چطور میتونیم اینو بگیم؟ همه اینا رو خدا میدونه. ولی من برات دعا میکنم که اگه به صلاحته بهش برسی. ولی یه چیزی یادت باشه، بعد از اطاعت خدا اطاعت پدر و مادر واجبه. هرچی مادرت میگه همون کارو بکن.
اینو ببینی شاید حالت خوب بشه. بله. الو آرشین. جانم زویا، چطوری؟ مشترک مورد نظر در حال مکالمه است. لطفاً بعداً تماس بگیرید. पुछ पुछ मैं थक गई या किस गल दी सजा मैनू देवे खुदा. میتونی الان یه چیز مهمی به جنید بگی؟ آره بگو. پیام منو به جنید میرسونی؟ چرا؟ مگه خودت نمیتونی باهاش حرف بزنی؟ اونم میخواد باهات حرف بزنه. دیگه جایی برای حرف زدن نمونده. مگه چی شده؟ چرا اینطوری میگی ها؟ مامانم برای من و جنید استخاره کرده. جوابش خوب نیومده. بهم گفته که جنید به صلاحم نیست. به جنید بگو که لطفاً از زندگیم دور شه. عجب. استخاره کردی که جنید به صلاحت نیست. بعد تو هم قبول کردی زویا جون. خودم میدونستم که مامانت استخاره رو بهونه میکنه و نمیذاره با جنید ازدواج کنی. مامانم برای چی بهم دروغ بگه؟ الکی بهش تهمت نزن. آخه چرا اینو میگی؟ تهمت نمیزنم عزیزم. این حقیقت داره. مگه قبلا هم با چند تا خواستگار دیگه این کارو نکرد؟ ردشون کرد مگه نه؟ فقط از هرچی خوشش بیاد واسش استخاره میکنه و خوب در میاد. ببین، این نتیجه یه استخاره است. خب حرف مامانم نیست. برای دوتامونم بهتره. تو خیلی خودخواهی زویا. فکرشم نمی‌کردم اینطوری باشی. جنید همه چی رو به خاطر تو گذاشت کنار. بعد تو داری میگی برگرده به زندگیش؟ اون الان دیگه هیچی نداری. زویا اون کاملا تنها میشه. آرشین، من از اولش هم میترسیدم. تو که میدونی همیشه سعی میکردم از عشق دور باشم. از اولش هم میدونستم که آخرش تو بی‌وفایی میکنی. زویا این جواب منفیت حتما جون جنیدو میگیره و ناراحتش میکنه. من نمیتونم همچین کاری کنم آرشین. لطفاً خودت به جنید بگو خانوادم قبول نکردن. نه زویا، من اونقدر جرأت ندارم که بتونم این حرفو به جنید بزنم. بهتر خودت اینو بهش بگی. ولی زویا یه چیزیو به این بگو. مگه جنید بیچاره چی کار کرده که تو حتی نمیخوای ببینیش؟ آرشین، مامانم میخواد منو به یکی دیگه بده. دیگه نمیتونم هرگز جنیدو ببینم. آفرین زویا. آبروی خودت، شخصیت خودت، آبروی خانواده‌ات، فقط همینا برات مهمه. این وسط جنیده که هیچ وقت واسط مهم نبودی. اون با کلی امید منتظرت نشسته. من خسته شدم. از یه دختر حرف گوش کن بودن خسته شدم. میفهمی دیگه نمیتونم. ولی گوش کن زویا، این حرفمو یادت باشه. جنید از این خبر میمیره. هیچ کس برای یکی دیگه نمیمیره. هیچ کس نمیمیره. زویا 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 دخترم بیا بیرون. باید یه چیزی بهت بگم. ببینم کی قراره بری؟ کی قراره خونه رو تحویل بدی ها؟
یه چند وقت بگذره، 1-2 کار دارم، بعدش خالی میکنم. خیلی خوب، شب بهشون میگم. حالا برای اسباب کشی خیلی وسیله باید جا به جا بشن. وسایل موسیقیت، آلبومای موسیقیت. چی شده؟ انگار نگرانی؟ چیزی نیست. از خالی کردن خونه ناراحتی یا از پس دادن ماشین؟ تو خیلی خوب میدونی که این چیزا نمیتونه منو ناراحت هم کنه. پس چی شده؟ زویا رفیق، نمیتونم باش حرف بزنم. نه گوشیشو بر میداره نه پیامامو جواب میده. این که عادت همیشگیشه. یه جور ناراحتی انگار که اولین بار این اتفاق داره میافته. تو حوصله شوخی داری؟ من ندارم. حالا جوابی نداده؟ نه. خب باش حرف بزن. نمیخوای بدونی خانواده‌اش چه تصمیمی گرفتن؟ نه پسر، شاید نمیخوام بفهمم. شاید میترسم. این که جواب منفی بدن، از فکر کردن بهش میترسم. خب تو که میگفتی خانواده‌اش رو راضی میکنه. ببینم تو چی فکر کردی ها؟ اگه راضی کرده بود زنگ نمیزد به من بگه؟ بالاخره که باید حرف بزنی. تا کی میخوای از حقیقت فرار کنی ها؟ میتونم با این امید همه عمرم زندگی کنم. وای سلام مجنون. برادر من، از این خواب و رویا دست بردار. باور کن که تو دنیای واقعی هیچ کس این حرفا رو قبول نداره. همه اونایی که عاشقن کاری به حقیقت ندارن. ببین، این عشق و محبت همش مال پول دراست رفیق. وقتی یه لقمه نون گیرت نیاد، اون وقت میفهمی که حقیقت چیه و چه خبره. الانم که خیلی بهش نزدیکی. وقتی پول یه لقمه نون برات زیاد باشه، اون وقت میفهمی. برای نفس کشیدن فقط اکسیژن کافیه، همین. ترسی از 1-2 لقمه نونم ندارم. داداش من، قربون اون شکلت برم. بهتره با زویا حرف بزنی. اینطوری هم خودت خلاص میشی هم من خلاص میشم، باشه؟ عجب آدم خوب و باحالیه. حتی نمیه 2 کلمه بات راحت حرف بزنه. میدونی فسی، من منتظرم اون روزی بیاد که برای حرف زدن با زویا نیازی به اجازه کسی نداشته باشم. انشالله اون روزم میرسه. 24 ساعت، 7 روز هفته، 30 روز توی ماه رفیق، باشه؟ حتما اون روز میاد انشالله. همینطوری هم منتظر بمون. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. نشستی داری به چی فکر میکنی؟ چرا نگرانی؟ هیچی مامان، شما برای چی نگرانی؟ بابات فکر میکنه که من دشمن تو هم. الانم دارم خوشبختی تو ازت میگیرم.
مامان حرفای بابا رو به دل نگیرین لطفاً. تو فکر میکنی تصمیم اشتباهی گرفتم؟ نه اصلاً. استخاره اینو گفته، منم از صمیم قلبم قبولش میکنم. آره، استخاره اینو گفته. حالا ببین چقدر با عدنان خوشبخت بشی. من همیشه حرفتون رو گوش کردم. دیگه خودتون رو مقصر ندونین لطفاً. دخترایی که به حرف مامان باباشون گوش میدن اجر خیلی زیادی میبرن. حالا ببین دخترم، خدا خیلی ازت راضیه. کی زنگ زد؟ یکی از دوستام. اسم دوستت چیه؟ حتما یه اسمی داره. آرشین بود، زنگ زده بود. خوب شد قطع کردی. چند بار به اون دختره بی حیا گفتم بره ها، ولی از رو نمیره. چرا ازش عصبانی میشید؟ نگران نباشین. گوشیمو قطع کردم، دیگه باهاش حرف نمیزنم. خوب کاری کردی. از همچین دختری باید دوری کرد. باش، وقت نماز عصرم شده. برم بخونم. تو هم وضوتو بگیر نماز بخون، خیلی آروم میشی. بعدش بیا پیشم با هم دیگه چایی بخوریم. باشه؟ باشه. بله شما؟ شما؟ تو هم دیگه از این سوالا میکنی؟ اصلا نمیفهمم چه خبره. آها جونید، تویی؟ بگو. مثل اینکه مزاحمتون شدم، نه؟ نه اصلا اینطوری نیست. بگو جانم، کاری داشتی؟ نه اصلا. از کی منتظرم ولی نمیتونم باش حرف بزنم. تماسامو جواب نمیده. جدن؟ آخه میخواست خودش باهات حرف بزنه. نمیدونم. تو باش حرف زدی یا نه؟ نه من باهاش حرف نزدم. خب لطفاً باش حرف بزن. باشه؟ بهش بگو بهم زنگ بزنه. میخوام بفهمم خانواده‌اش چه تصمیمی گرفتن. تو گوشی رو قطع کن، بهش میگم خودش زنگ بزنه. باشه الان قطع میکنم. ببین منتظرشم. لطفاً بهش بگو هر چه سریعتر بهم زنگ بزنه. باشه حتما بهش میگم. خداحافظ. خداحافظ. تو با گوش دادن به حرفم ثابت کردی حرف گوش کنی. من خیلی خوشحالم دخترم. خدای متعال همیشه خوشبختت کنه. برای من شما خیلی اهمیت دارین. خیلی به نتیجه استخارتون احترام میذارم. ولی چرا اینقدر داری گریه میکنی دخترم؟ چون که من خیلی زود دارم از این خونه دور میشم مامان. دور کجا بود؟ خانواده شوهرت که نزدیکمونن. میری و میای دیگه. برای پدر و مادر چیزی قشنگتر از به سر و سامون رسوندن دختر نیست. خدا رو شکر. خدایا شکرت. تو اینطوری گریه میکنی که حواسش به بابات باشه. جلوی بابات گریه نمیکنی.
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.